سلام دوستای عزیز، با امید که همه شما جور و صحتمند باشین در این وقتهای سخت و کرونایی. خوش آمدین به برنامه ابداوم نیگینه ها با من منازالن. قبل از اینکه برنامه امروز آغاز کنیم میخوایم یک تشکری خاص کنم از اسپانسر برنامه نیگینه ها، کاکا اشرف جان ایمانی. تشکر از این که پروگرام ما را اسپانسر کردین. در برنامه امروز ما راجع به چند مسئله جالب گپ میزنیم. در بخش اول ما راجع به گپ میزنیم که کدام مضمون مهمترین مضمون است در مکتب. در بخش دوم ما راجع به یگان کارهای گپ میزنیم که ما میتونیم در این وقتهای سخت و کرونایی و سرد کنیم تا که از تاو و رزش و کرونا جلوگیری کنیم. در آخر برنامه براتون یک چیز جالب نشان میدم. قسمی که میبینین این هفته یک رسامی نیست سر میزم، به خاطر که یک پروژه که برای مکتب ما آماده کرده بودم براتون نشان میدم که امرای نباتات و حیوانها ربط داره. به نام خداوند یکتا برنامه امروز آغاز میکنیم. در بخش اول خود قسم که گفتم راجع به مضمونا گپ میزنیم که کدام مضمون مهمترین مضمون است و چرا. در آخر از این بخش من براتون میگم مضمون دلخواه خوده و مضمون که قدر خوشم نمیاد. اول شروع میکنیم امرای مضمون انگلیسی. البته ما مضمونای براتون نام میگیرم که در اینجا در کانادا درس میخوانیم، نه در افغانستان. مضمون اول ما انگلیسی است قسمی که گفتم و انگلیسی مهم است از خاطری که یک لسان است که در تمام دنیا حرف زده میشه و امکانات کار هم زیاد پیدا کرده میتونیم اگر ما انگلیسی را یاد داشته باشیم. و ما حالا در کانادا زندگی میکنیم و بدون یاد داشتن لسان انگلیسی هر جا رفتن و زندگی برای ما بسیار سخت تمام میشه. ما با کمک لسان انگلیسی میتونیم یک ترجمان شویم، میتونیم کتاب نوشته کنیم، میتونیم که معلم شویم و غیره. دومین مضمونه که راجبش گپ میزنیم فرانسوی است. فرانسوی یک لسان بسیار مهم است، مخصوصا در کانادا، به خاطر که دومین لسان کشور کانادا است که بیشتر در کبک حرف زده میشه. ما با کمک لسان فرانسوی میفهمیم که میتونیم بیشتر پول به دست بیاریم اگر یک کار داشته باشیم. با لسان فرانسوی میتونیم تمام دنیا را مثل کشورهای اروپا را بریم اونجا و کار کنیم. با کمک لسان فرانسوی میتونیم که لسانهای بیشتر یاد بگیریم و بر مغز ما هم خوب است که چند نوع لسان یاد داشته باشیم. مضمون بعدی ریاضی است که میگن ریاضی در هر بخش زندگی یک رول داره. هندسه ما را کمک میکنه تا که امرای درجه آشنا شویم، امرای خطای راست، خطای کج و غیره. و هندسه بسیار خوب است اگر ما میخوایم در کنسترکشن جا پیدا کنیم، میخوایم که بیلدینگ در وقت کلان شدیم جور کنیم، خانه جور کنیم و غیره. ضرب زبانی و تقسیم بر ما بسیار خوب است اگر ما میخوایم که در بزنس های کلان و در شرکت کار کنیم، میتونیم خوب از نمره استفاده کنیم. داتا منیجمنت، با کمک داتا منیجمنت و کمک گراف میتونیم که معلومات صحیح تقسیم کنیم که بفهمیم که مثلا چی وقت از اینی چیز کم بود، از این زیاد بود و بسیار گراف برای ما فایده میکنه در طول زندگی ما. دیگه حال راجع به ساینس گپ میزنیم که در ساینس راجع به چندین چیز یاد میگیریم. راجع به هیومن سل یاد میگیریم در صنف 8، اما معلم صنف 5 ما برای ما وقت درس داده بود که
تقریبا 100 بیلیون سل ما در وجود خود داریم که با کمک ما را کمک میکنه با هضم کردن نان. راجع به نباتات و چیزای گیاهی یاد میگیریم، راجع به حیوان یاد میگیریم و راجع به برق یاد میگیریم که با کمک ساینس اگر ما میخوایم یک انجینیر برق شویم میتونیم بسیار یک انجینیر برق خوب شویم. ما هنوز در صنف نرسیدیم که در لب کار کنم با هر نوع اوگینیباب و چیزا و کیمیکالا، اما وقتی که ما کلان شدیم میتونیم در لبای مکتبای خود کار کنیم و این بسیار خوب است. اگر ما میخوایم یک ساینتیست شویم در آینده، ما میخوایم که هر نوع دوا جور کنیم و امکان داره است که تا 20 سال بعد اگر ما ساینتیست شدیم و هنوز هم کرونا واکسین پیدا نکرد، با کمک ساینس یک واکسین صحیح برای کرونا پیدا کنیم. حالا راجع به مضمون صحت گپ میزنیم که در این مضمون راجع به عضوای بدن خود یاد میگیریم، راجع به زیاد میگیریم که چی نوع غذا را باید بخوریم تا که صحتمند باشیم، راجع به مهمیت ورزش یاد میگیریم و غیره. و این برای ما بسیار خوب است تا که بفهمیم چه قسم زندگی خود به طرف بهبود پیش ببریم. مضمون موسیقی یک چیز است که ما باید زیاد بهش کوشش کنیم و به نظر من تا که یک علاقمندی به این مضمون نداشته باشین درش خوب پیشرفت نمیکنین. البته در خودترکی امکان داره در مضمون موسیقی امرای چک چک زدن یا خواندنکا شما سال خود تیر کنین، اما وقتی که کلان شدین بخیر میتونین که هر نوع آله موسیقی را یاد بگیرین. مثلا من کلرنت میزنم در مکتب که یگانه بدیش است که از خاطر زیاد پف میکنیم نفس آدم میسوزه. میتونستم ترامپت هم کنم و ترامپت خوش ندارم، صدایش را نمیخوایم که مادر پدرم سرترچه هم نخوانه، اما کلرنت یک ذره خوب تر است. در مکتب میتونین که وایلن هم یاد بگیرین، اما من صنف وایلن میرفتم به صنفای و کورسای وایلن از خاطر نمیخواستم باز بزنم. پیانو هنوز در مکتب ما نیست، اما پیانو هم فکر میکنم در صنفای بعدی میتونین یاد بگیرین. حالا راجع به مضمون نقاشی گپ میزنیم که نقاشی بسیار یک مضمون خوب است به نظر من. یاد میگیریم چه قسم هر نوع رنگا را استفاده کنیم، یاد میگیریم چه قسم امرای خط و برس توش هر نوع چیزا ما رسومی کنیم و این بسیار خوب است این مضمون. اگر ما میخوایم یک نقاش شویم در آینده، نقاش شویم که در مثلا در کتابا رسومی کنیم یا غیره. به نظر شما کدام مضمون مهمترین مضمون است؟ لطفاً برای ما در صفحه فیسبوک نگینه ها کامنت بگذارین و بگوین که چرا به نظرتان اون مضمون دلخواهتان است زیاد خوشتان میاد. من براتون حال مضمون دلخواه خودم میگم. میفهمین که چی است؟ فرانسوی. من در قلب خود یک جای خاص دارم برای لسان. نمیفهم چه قسم براتون گفتی از این مردم اکسپلین کنم و مثال بدم احساسه، اما به نظر من هر چقدر نمره یک شاگرد پایان باشه، یک چیز در قلبشان یک جای خاص داره که انجام دادنش برشان یک لذت است و برشان آرامش میده ای کار. و برای من فرانسوی حرف زدن و نوشته کردن در فرانسوی است. ما تشویقتان نمیکنم که نمرهایتان پایان باشه در مکتب، اما مطمئن هستم که اگر یک کم دیگه توجه کنین در درسایتان به جایزی که گیم بزنین یا ویدیو زیاد سعی کنین در یوتیوب، اگر کم بیشتر به درسایتان توجه کنین یک مضمون خاص پیدا میکنین که واقعا برش علاقمندی دارین. و به نظر من وقتی که شما کوشش کردین که در این مضمون شما
نمرای خوب بگیرین و اینمی شوقتان در کارتان نشان بدین و برای معلمان نشان بدین که شما چقدر خوب هستین در این مضمون و نمرای بلند بگیرین. اینمی نمره بلنده که در این مضمون خاص میگیرین شما رو تشویق میکنه تا که در مضمونهای دیگه خوبتر و نمرای بیشتر و بلندتر بگیرین و این به نظر من بسیار مهم است. مضمون که قدر خوشم نمیاد. خب ما قبل از که این مضمون بر شما بگویم میخوایم یک معذرت خواهی کنم از کاکا پیکار جانم. کاکا جان بسیار دوستتان دارم، پروگرامایتان رو تماشا میکنم، اما البته از خاطر که در این کشور صحیح مضمون درس دادن نمیشه و یا که تاریخ از این کشور بسیار خسته کن است، من این مضمون خوش ندارم. مضمون که قدر خوشم نمیاد تاریخ است. ما به تاریخ افغانستان زیاد علاقه‌مندی دارم از خاطر که ما بسیار چیزای جالب برای تیر کردیم، اما به نظر من تاریخ از این کشور قدر زیاد دلچسب نیست و یا معلمای ما صحیح بر ما این مضمون درس نمیدن. مادرم جان من زیاد خوش داره مضمون تاریخ، اما من برش میگم که معلمای ما صحیح مضمون درس نمیدن. او بر ما قسم میکنه که در افغانستان بسیار این مضمون با یک مزهشی معلما درس میداد برشان و ما شما رو تشویق نمی کنم که در تاریخ نمرای پایان بگیرین، اما ما کوشش میکنم که در این سال صنف 7 که نمرای بسیار مهم است از خاطر لیسه ما در این مضمون یک ذره خوبتر نمرای ما خوبتر باشه و شما هم اینی میره کوشش کنین که در اونمو مضمون که قدر خوشتان نمیه قدر یک ذره بیشتر گفته از این مردم پاش کنین. خب مضمون و ببخشین دوم خود رسیدیم که راجع به چیزای گپ میزنیم که ما باید پس انجام بدیم تا که از کرونا و از ریزش و از تاو جلوگیری کنیم. اولین کاری نیست که خدا باید از گرم نگاه کنیم. من نمیفهم چقدر وقت دیدیم که شاگردا در وقتی که برف از بیرو یا منفی 10 و 15 کفتیای خود کشیدن، کلاه خود کشیدن، قرار رفتن در برفا بازی کردن. این کار اصلا خوب نیست. شما را زود ریزش میگیره، حالا که وقت کرونایی است خب بیخی چانسش بیشتر است، اما ما نباید است که کفتیای خود و دستمالای خود و کلاهای خود پس کنیم. مادرها و پدرهای ما از خاطر زی میخره این چیزا را تا که ما گرم باشیم و صحتمند باشیم. از او خاطر لطفاً دوستای عزیز کفتیای خود و کلاهای خود نکشین در سات بریکت. دومین چیزی که ما باید از انجام بدیم ایست که ما باید از غذای پر از ویتامین سی نوش جان کنیم. لیمو، بادمجان رومی، مرچ دلمه، مالته و غیره. سبزی هم بسیار خوب است، ویتامین سی داره. توت باب اگر استفاده کنین براتون خوب است. به نظر من خوبتر است که اگر توت باب یخزدگی بخورین خوب، از خاطر که وا شیرین‌تر می باشه نسبت به توتایی که حالت که زمستان است در هوای سرد و قدر توت باب شیرین پیدا نمیشه و قدر مزه تان نمیده. خوبتر است که از توت باب یخزدگی استفاده کنید. بهترین کاری نمیسته که یک دانه کینوگک خوردم رای نان چاشتتان نوش جان کنین، یا که از مکتب آمدین یک دانه ملتگک بخورین، یا امرای نان چاشت نان شوتن یک ذره بادمجان رومی و مرچ دلمه و سبزی بخورین. از نوشیدنی های گرمم استفاده کنین مثل چای. اگر شیرتان یخ میخوردین حالا شیرتان گرم کنین براتون خوبتر است. و مخصوصا یک چیز دیگه هم است که من برای همگی میگم که بسیار مزه‌دار است در وقتهای سرد که نوش جان کنین. یک چیز افغانی است که در بعض
دوکانهای افغانی مثل افغان سوپرمارکت میتونین پیدا کنین و این علیم است. علیم بسیار یک غذای مزهدار است که در وقتهای سرد پیدا میشه، از خاطر نوش جان کنین. Which subject is the most important subject and why? I will explain to you which subject is my favorite subject and some important facts about each subject. English. English is a language that is spoken all over the world, and it is very important for us to know English because without the English language, life would be very hard for us here in Canada. This language is very good for us if we want to become an author in the future or if we want to become a translator. French. French is a very important subject because it is the second language spoken in Canada, mostly in the province of Quebec. With the help of French, we can actually earn more if we are working in a job. We can earn a couple extra dollars. We will also have the chance of getting a job a lot more because we know two languages that are widely spoken across the country. And we can also travel across the world with this language. Science. Science is very important because we learn about many different things like electricity, we learn about animals, we learn about plants, and we also learn about things like the human cells, which help with our digestive system. I have not reached the grade where we work in the lab. However, in the future, when we grow up, we will learn how to work with chemicals and stuff, and that's very good if we want to become a scientist. If we want to become a electricity engineer, electricity is also a very good strand in science to pay attention to. Now we're going to talk about history. Now, history is very good because we will learn about things that have happened in the past. Music. We need to have a specific talent in music, and we need to really have a passion for this subject in order to succeed. But as you grow up, you will learn how to play more and more instruments in school. For example, as a kid, you might have went through the music strand with just some clapping songs or with singing. But as you grow up, you will learn how to play instruments in school. Like I play the clarinet. I had the option of trumpet, but I didn't want to play that instrument. Art. Art, I think, is a relaxation for the mind. It is great because we learn how to use different colors and techniques to draw different types of art and etc. So now I would like to tell you guys my favorite subject, which is French. I love French because it has a special place in my heart. And I think that every student, no matter how low their grades are, has a specific subject that they just love and something that whenever they do it, they enjoy doing it so much. And I think that if we students paid a little more attention to our studies rather than games and videos, we will find that subject and we will give everything into that subject in order to get good grades. And I believe that that good grade that you get in that subject will help you get better grades in other subjects you may not be doing very well in. My least favorite subject, I would like to say sorry to Kokopai Karjan because he talks a lot about history. He has a program that I love to watch. I personally love the history of Afghanistan. I find it to be very interesting, but I find that the history teachers of my school aren't very good at explaining history. All they do is they just give me a book and they tell me to read. And that, in my opinion, isn't a very fun way to learn a subject. So maybe if we were in our own country, we may have had better history teachers who would explain to us a little more about the history of our country. But I don't really like the history taught here in Canada.
So now we're going to talk about some ways we can keep ourselves away from the cold, the flu, the coronavirus, now that the numbers are hitting very high numbers. The first thing we have to do is we need to keep our coats and our hats and our scarves on. Our parents buy these things for a reason. I've seen multiple times where kids have taken off their jackets and their hats and their scarves and just played in the snow outside when it's not good for them. We need to keep ourselves warm in order to stay healthy during these cold times. The next thing we need to do is eat foods that are high in vitamin C, like oranges, tomatoes, bell peppers, and spinach. The best thing you guys can do is you can have a small orange with your lunch at school, or maybe have some tomatoes and veggies that are high in vitamin C with your lunches and dinners as well. The next thing you can do is drink warm beverages. Like if you had cold milk, you can warm it up and have it instead. Drink some tea, which is very nice during these cold times. And there's also another Afghan dish that I love to enjoy during the winter time that you can find in different Afghan supermarkets. It is called alim and it is made from meat. It is delicious and you cannot find it during the summertime, so please enjoy it as long as you can. با آخر برنامه خود رسیدیم دوستای عزیز. بسیار زیاد تشکر از توجهتان و کامنت‌های نازنین که برای ما در صفحه فیسبوک نیگینه ها گذاشتین. واقعا مرا تشویق کرد که براتان پروگرام‌های خوبتر و بهتر تقدیم کنم. تشکر از این دوستای عزیز که روز به روز صفحه ما پیشرفت کرده میره و بسیار خوب است و ما لایک گرفته میریم. دیگه فراموش نکنین اگر لایک نکردین صفحه فیسبوک نیگینه ها را که لایک کنین. ما و شما ضرورت داریم. دیگه در آخر برنامه قسمی که گفتم یک پروژه مکتب ما براتون نشان میدم. حالا امرایتان خداحافظی میکنم، اما او کلیپ لطفاً بهش توجه کنین چرا که بسیار یک پروژه جالب است. لطفاً برنامه نیگینه ها را دوشنبه شب ساعت 7 بجه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنید. الله نگهدارتان. خب دوستای عزیز، حالا براتون نشان میدم چیزی که میخواستم زیاد براتون نشان بدم. میره برای مکتب جور کردیم به نام دایوراما و گرفتیم چند تا قطره یک جا با شرش چسباندیم و این یک بایوم است. بایوم مثل ایکوسیستم است. ما در صنف 7 راجع به زی در مضمون ساینس یاد میگیریم و اینمی پروژه ما زیاد خوشم آمد. اینجا یک چند تا کو داریم و آفتاب جست. ایوانایی که اینجا ماندیم در سرسبزا یک دیگر رو میخورن. البته خرس کل چیزایی که در اینجا هستم میتونه بخوره، از خاطر کلان است از کل چیزا کده. و گرگ فولادی میتونه که تقریبا 7 دانش یک دانه گرگ بکشه، اما زیادتر وقت یک دانه گرگ یک دانه ببخشین خرس یک دانه گرگ فولادی رو میتونه بکشه و بخوره. خب در اینجا یک دانه موش داریم، یک دانه روبای سرخ، یک دانه او، یک دانه راکون و نامای هر کدامشونه در اینجا نشته کردیم. یک دانه پشک وحشی. البته من نامش نفهمیدم که چه قسم بگویم درتان. در این فکر نمی کنم در لسان ما باشه. اگر نامش میفهمین لطفاً برام کامنت بگذارین که بسیار خوب میشه بفهمم نامش. اما پشک وحشی میگه میشه از خاطر که پشک نیست، یگان گوشت باب چیزای دیگه میخوره و در خانه نگاه کردن نمیتونین قدر. در انگلیسی لینکس است. اینجا یک دانه خرس داریم، خرس نسواری، و یک
یک دانه گرگ فولادی. اینجا هم یک دانه خرگوشک سفید داریم. خب یگان دانه از حیوانک های ما میبینین که کمک معلوم میشه پوستشان یا که یک کس رنگ کرده و بله یا سفید بودن، از اون خاطر من گرفتم رنگیشان کردم با توشکا. و این حیوانا آوی ماست که کردیم، روبای ماست، موش ماست و اینمی خرگوشم. دیگه حیوانا را گرفتیم از یک جای به نام مایکلز. اینجا دوستای عزیز سمارق داریم و این سمارق چی کار دارن در این بایوم؟ یا جسدای اینمی حیوانا رو میگیرن و دیکمپوز میکنن و مواد مفیدش میگیرن در گله که برای نباتات استفاده میشه اضافه میکنن. اینجا در قسمی که میبینین حیوانایم سر یک سبزگک ورسته و این سبزه را در بایوم به نام سویت گراس میباشد. اینجا درختای پاین تری میبینیم که اینجا هر نوع مغزباب داره که از این موش، آوو، خرس و خرگوش میخورن و هم راکون. اینجا دو درخت توت داریم، درخت بلوبری و درخت کرنبری که میتونین از رازبری را هم پیدا کنید. رازبری در فورستای کانادا پیدا میشه. این بایوم به نام تایگا فورست است در کشورهای اروپایی و آسیایی و این فورستا بسیار تابستانای گرم دارن اما کوتاه و زمستانای طولانی و سرد. اینجا یک ذره آب داریم، یک دانه ریور و اینجا سنگک ها داریم. کار سنگک ها است که کمک کنن امرای گرفتن کربن دی اکساید که آدم میتونه بکشه و درخت ها میتن بر ما چی؟ اکسیژن تا که ما زندگی بتانیم. خب براتون نامه زی درخت ها را میگم در انگلیسی. قسمه که گفتم ای پاین تریز، باز ای لارج تریز. لارج تری که از یک قسم درخت دیسیدیوس است که بعض وقتا برگای خدا چی میکنه؟ از دست میته. اما پاین تری نمیته از خاطر که برگایش بسیار چرم داره و چرب هستن و هوای سرد واره نمیتونه ضعیف بسازه. خب دیگه اینمی پروژه مکتبم بود. خدا کنه خوشتان آمده باشه.